آب میخورم رفلاکس میکنم، شیر میخورم ترش میکنم اذیتم میشه. یه خورده غذام حجیم باشه، آش رشته بخورم، غذای چرب بخورم، غذامو زیاد بخورم، قاطی پاتی بخورم، همه اینو رفلاکس میکنم. گاهی اوقات حتی این مقداری از غذا یا مزه غذا میاد داخل دهانم و این رفلاکس خیلی داره اذیتم میکنه. میخوام تو این ویدیو راجع به درمان قطعی رفلاکس باهاتون گفتگو بکنم، حتما همراه باشید. احسان میرزایی هستم، نویسنده، مدرس و محقق حوزه طب سنتی. راجع به رفلاکس میخوام صحبت بکنم، حتما تا انتها پیگیری بکنید که مشکلتون مرتفع بشه. مسئله رفلاکس خیلی مهمه، به خاطر اینی که اگر رفلاکس درمان نشه حتی در دراز مدت میتونه خطر مشکلات مری و یا حتی متاسفانه میتونم بگم که باعث سرطان مری بشه. پس برای همین خیلی مطالبی که دارم میگم رو جدی بگید. چرا؟ چون ما یک ماهیچه‌ای داریم در بالای معده که اجازه نمیده که غذا بعد از اینکه غذا رد شد از مری داخل معده ریخ، اجازه نمیده غذا دوباره رفلاکس کنه برگرده بالا. و اگر این ماهیچه ضعیف بشه و اختلال درش ایجاد بشه، این غذا دوباره رفلاکس میکنه و برمیگرده به سمت بالا و در دراز مدت چون مری ما حساس هست باعث زخم، التهاب و یا حتی بیماری‌های سختی مثل سرطان میتونه بشه. عوامل ایجادش رو میخوام بهتون بگم که خود اینا راهکار درمانی هستن که فوق‌العاده هستن. ببین، اولا اینکه به هیچ وجه سمت الکل، سیگار، قهوه و نسکافه نرو. اصلا قهوه و نسکافه، سیگار و الکل رو کلا بگذار کنار. قهوه اگر میخوای استفاده بکنی هر از گاهی به عنوان تفریحی استفادهش بکن که استفاده زیادش خودش عامل رفلاکس هست. عامل دیگه استفاده زیاد از چایه، به خصوص اگر که مثلا چای لیوانی بعد غذا استفاده بکنی. اگه میخوای چایی استفاده بکنی یه استکان کوچیک بعد از غذا استفاده بکن. نوشیدنی های گازدار که خب خود بخارات اون هم بخارات اون گازی که داره هم باعث ضعیف شدن چشم و ضعف حافظه میشه، هم دندون ها رو تخریب میکنه خود نوشابه، و هم این که یکی از عوامل رفلاکسه. یه عامل دیگه مهم رفلاکس استفاده از غذاهای داغه که تحقیقات در دنیا نشون داده که اصلا سرطانزا هم هستن. غذاهای تند و تیز رو هم استفاده نکن. در مبانی طب سنتی بارها و بارها بهتون گفتم، من نمیدونم واقعا اصلا خندم میگیره که خیلی از فعالان حوزه طب سنتی و یا حتی طب مدرن که اصلا من نمیدونم چطوری به اساس چه مبنایی دارن به مردم میگن که مردم سیر سیاه بخورید، مردم سیر خام ناشتا بخورید، مردم دنوش زنجبیل بخورید، مردم فلفل بریزید داخل غذاتون، مردم در تمام فصول عسل بخورید. اینها در هیچ کدوم از منابع دقیق طب سنتی وجود ندارد و حرفای، ببخشید اینجوری میگم، از سر بی‌آگاهی و غیر علمی حرف زدن است. اگرم فعال طب سنتی این حرف رو زد ازش نپذیرید. پیاز خام، سیر خام، فلفل و ادویه‌جات، زنجبیل و اینجور چیزایی که الان باب شده، اینها به هیچ وجه خوب نیستن و یکی از عوامل اصلی رفلاکس هستن. فلفل که اصلا یک فرهنگی هندیست و توصیه نمیشه که همش دارید توی غذاهاتون فلفل اضافه میکنید، خب قاعدتا باعث رفلاکستون هم خواهد شد. غذاهایی که مثلا آش رشته هستن، کله پاچه هستن، حلیم هستن، این غذاهای غلیظ، اگر تو معدت ضعیف و سابقه رفلاکس هم داری، این غذا رو با حجم کم استفاده بکن. و البته آخر ویدیو یه راهکارم برات میگم که بعد از این غذاها استفاده بکن که رفلاکس به سراغت نیاد. قاعدتا یکی از عوامل ایجاد رفلاکس فست فود ها، سرخ کردنی ها هستند، یا اینکه بعضیا دیدید بعد از غذاشون بلافاصله میخوابن یا دراز میکشن. مرحوم محمد ابن زکریا رازی میفرمایند وقتی که غذا رو تناول کردی بلند شو، یه مقدار پیاده روی بکن به مدت مثلا 2 دقیقه ها، همینقدر که تو بلند شی توی خونه کمک بکنی به بقیه، سفره رو جمع بکنی، خود این میشه 2 دقیقه راه رفتن. غذا در قعر معده قرار بگیره که دچار رفلاکس هم نشی. ببین، قطعا اگر داری بعد از غذا میگیری میخوابی، منتظر مشکلات معدی و رفلاکس و حتی خیلی به جرئت بهت بگم که افسردگی و اضطراب و استرس هم باش، چون که
دلایل زیادی داره، الان نمیخوام بهش بپردازم، اما قطعا خوابیدن بعد غذا مشکلات زیادی و من جمله رفلاکس و افسردگی و اینا ایجاد میکنه. صبح ناشتا، آخر شب و نیمه شب آب نخورید عزیزان دلم. بازم این از همون حرف هاست که آقا طب سنتی گفته صبحتون رو با آب شروع بکنید. اینها حرفای غیر علمی است. خود مرحوم عقیلی خراسانی در کتاب خلاصة الحکمه در باب آب، اگه کسی خواست رفرنس مطالعه بکنه، تو این رفرنس ایشون میفرمایند که اگر کسی به طور متوالی صبح ناشتا آب بخورد، معده و قلب و کبد او آسیب میبینه. حالا اگه دوست داری برو صبح ناشتا آب بخور و روزتو با آب شروع بکن. پس صبح ناشتا، آخر شب و نیمه شب به خصوص که خیلی خطرناکه، به هیچ وجه آب استفاده نکنید. یکی از عوامل رفلاکسه. حجم غذاتون رو زیاد نکنید. خب اگه تو رفلاکس داری چرا انقدر زیاد غذا میخوری؟ قبل از اینکه سیر بشی دست از غذا خوردن بکش. علامتش هم اینه، احساس میکنی که یه 2-3 تا لقمه دیگه بخوری، 2-3 تا قاشق دیگه بخوری، دیگه سیر شدی، اینجا دیگه دست از غذا بکش. یه سکسکه خیلی کوچیکم به سراغت میاد، چون حرکت معده شروع میشه برای هضم و دریچه رو میبنده برای اینکه هضم رو شروع بکنه. خب این علامت این که دیگه باید دست از غذا بکشی. اما خب خیلی از ماها سعی میکنیم که دیگه کل بشقابمون رو تموم بکنیم و این کار اشتباهی است. بعد از غذا اگر میخوای رفلاکس نداشته باشی، بعد از غذا ورزش و تحرک شدید اصلا نداشته باش. در همخوری و برهمخوری نداشته باش. ماستا رو نریز تو قیما، قیما رو نریز تو ماستا. این چیزی که الان متاسفانه باب شده. الان سالاد و ماست و ژله و بعدش هم میوه بعد غذا و اینا همه با هم داره استفاده میشه. خب همه اینا یکی از عوامل اصلی بروز رفلاکس هستن. مثلا اگر میخوای غذا بخوری، شما مرغ داری، خب همون مرغ تو نوش جان بکن. میخوای ماست بخوری، 10 دقیقه قبل از غذا ماست تو بخور، چون غذای لطیفتر یه زودم هضم میشه. بعد مرغ تو استفاده بکن. حالا اهل سالاد هستی، سالاد به عنوان عصرونه ازش استفاده بکن، نه اینکه همراه غذات استفاده بکنی. و یا میوه بعد غذا که فاجعه است. اینقدر فاجعه است که جناب شیخ الرئیس در کتاب قانون میفهمن اگر بعد غذا گلابی، حالا احیانا بعد دلیلی خوردی، چون فساد ایجاد میکنه، سریعا قی کنید و باعث بیماری‌های شدیده. بعد از غذا به هیچ وجه میوه‌جات نخورید که خود اون عامل رفلاکس و مشکلات متعدد دیگه‌ای هم هست. یخ، آب یخ، بستنی، اینها اگر آب یخو که اصلا استفاده نکن، آب خنک نوش جان بکن برای خنک، اما آب یخ و بستنی اصلا. و بستنی و هر از گاهی فقط برای خنک کردن. اینکه هر روز بچه‌ها دارن بستنی استفاده میکنن، 10-20 سال بعد مشکل رفلاکس قطعاً به سراغشون خواهد اومد. این مواردی که تا الان بهت گفتم قطعاً درمان 90% مشکل رفلاکستن. 90%. 10% دیگه میتونه عوامل دیگه ای باشه که در طب سنتی دسته‌بندی شده که خب اون باید توی کلینیک اون بررسی بشه که مشکل دیگه به خاطر چیه که این رفلاکس قطع نمیشه، که الان جای پرداختن بهش نیست، ولی به 90% هم خیلیه. قطعاً لایک کردن تو در باره این ویدیو میتونه کمک بکنه که خیلی از هموطنان دیگه هم بتونن ازش استفاده بکنن. و اما یک نسخه بسیار کاربردی برای رفلاکسی ها این هست. 2 تا راهکار عالی بهتون میدم. 1، روغن مالی بکن موقعی که رفلاکس داری. معدت رو روزی 3 الی 4 بار روی معدت رو با روغن مستکی. و 2، بارهنگ، 1 قاشق مرباخوری به علاوه آب جوش به علاوه کمی شکر بعد از غذا استفاده بکن و معجزه پیشگیری از رفلاکس رو و درمان رفلاکست رو ببین، به علاوه اون مواردی که بهت گفتم و البته اون 10% که اگر میبینی مشکل مرتفع نشد، به کلینیک اون مراجعه بکن.